اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان از نواز دوستان از لایک گزارش نیست تمام شده. خوش آمدید به من نشینم دوستای گل موجود هستم در کمپ علمدار فاوندیشن این سکاوتس گروپ و قبل از من موجود است صدر علمدار فاوندیشن این سکاوتس گروپ سرفدا حسین کاظمی صاحب و برای شما میگم که علمدار فاوندیشن این سکاوتس گروپ نه تنها در روزهای عزاداری یا جلوس که خدمت را انجام میده بلکه در پورا سال که خدمت علمدار فاوندیشن این سکاوتس گروپ جاری و ساری است. زیاتر پرسان من درباره امروز نه اول سوال از موی است که سر امروز که است در جلوس 40 امام حسین علیه السلام شما در اینجا چیز نیاز دارین و چیز اکتیویتیز امروز که است چیز خدمت خود امروز پیش منم. بسم الله الرحمن الرحیم. استقبال خو ما او ناس تسلیت پیش من د جهلم ابو عبدالله الحسین علیه السلام دیگه شما پرسان کردین که روز جهلم علمدار فاوندیشن سکاوت شکارمونه الحمدلله هر سال که است علمدار فاوندیشن سکاوتس در روز 40 جهلم ابو عبدالله الحسین علیه السلام د تعداد هزاره نفر ما کوشش منی که میوجات وغیرہ تقسیم کنی علاوه ازو که است فری میڈیکل کیمپ में लगाएं जी नजर नियाज वगैरह است और मैं कोशिश इस तरफ की मतलब भरपूर नज़्म ज़ब्त कायम दायम बेली वो कोशिश करने की मुझे आज कस जुलूस तैयार मुशा मुनार के इस तरफ को एक नज़्म ज़ब्त करनी और मुनार के फ्री मेडिकल कैंप सहूलियात शी मुहैया करनी अल्हम्दुलिल्लाह. بسیار خوب سر نظر نیاز این دفعه شما دارین به شکل میوه است و این نظر نیاز را گو کس برای شما را که انا خودگون مصرف از خود کس نظر نیاز میدن. نه الحمدلله ایرا جوانا از خودمون که از پیسه جمع مونه هر سال الحمدلله که استمو میوه صرف میوه نیه که میوه تقسیم کنی دیگه نظران است که الحمدلله امین و جوانان علمدار فاوندیشن خودمون شی پیسه جمع مونه و از طرف خودمون هم تقسیم مونه الحمدلله. بسیار خوب سر درباره دیگه کاری که در بین علمدار فاوندیشن سکاوتس گروپ جاری است درباره از اون اگر کم شما معلومات بدین برای ما بسیار خوب میشه. بسیار زیاد تشکر شما از میډیا شما تشریف آوردین و از پیسان شما الحمدلله بسیار زیاد کاوریج کردین در بهترین انداز ما تشکری شما را ادا می‌کنیم و علمدار فاوندیشن مقصد چی می است که ما ولی سکیلز وغیرہ زیاد زور پورا سال الحمدلله سوای از این نظریه سوای دسترخوان کریم اهل بیت قرمای رمضان مبارک الحمدلله وار مش سوای راشن کی مود حساب سینکڑا تقسیم منی ہر سال کمبل جیکٹس گرم کالا متصابہ کالا وغیرہ کی تقسیم منی بغیر جو الحمدلله کہ علمدار فاوندیشن پورا سال بڑے سکلز وغیرہ زیاد زور تاکہ من معاشی از مو نوجوانا کے سبر سر روزگار شنو اور خاندان خودنش کفالت بدن مخصوصا امو نادرا امو خوارا کی مطلب وس نادرا کی بورا دگو سینٹر بورا انگلش بخانا دگو جا بورا قرآن کریم بخانا دگو جا بورا خیاطی یاد بھی دگو جا بورا پینٹنگ یاد بھی کمپیوٹر یعنی کہ منے اسکل سرچ قص پروگرام ما الحمدللہ علمدار فاوندیشن کوشش منا کہ مردم کے رسیدگی پہ تھا نا اور ہم دس طریق پر مضبوط بگڑا اور الحمدللہ دزی کے تقریباً 90% کے الحمدللہ کامیاب شدے و علمدار فاوندیشن یہ اعزاز حاصل درا کہ مو پورا ہزارٹان واحد ایٹم آرگنائزیشن است کہ نہ صرف پورا ہزارٹان سروے منی بلکہ دیگر این جی اوزم خدمت رابطہ منا مو نارم صرف حکومت منی قیمه هم نزد دسرخو که یکی از دکترای قبرم گفته بوده که کسایی که دسرخ نزد بسیار رگای نازک دبلی سر است و اولادها از مکست اونا کس بعد از کس مختلف مسائل کس دوچارش میشه شما دزی باره سر چیز گفتنی دارین؟ والله مرگری تقریبا 14 سال الحمدلله مختلف مردمها که است نه صرف مردم شیعه مردم اهل سنت بلکه عیسائی هندو هر قسم آدم که است مختلف به طرز از خود ابو عبدالله الحسین علیه السلام را پرسا میده دیگه من زیاد ما اعتراضات نمیتونیم لیکن چون که دو واقعات پیش ما شده من بچه که قما و غیره میزنه دیگه ما از مردم گزارش می‌کنیم که می چون که آزاداری بسیار زیاد طریقه است دیگه الحمدلله اگر ما دیگه طریقه بهترین ما میتونیم کم کار خیر بهترین و آزاداری خورم بهترین دیگه به نظر از ما که است ای اگر کم شونه بهتره به نظر ما کاردی و غیره خود 14 سال شده یا دیگه ما زیاد اعتراض خاطر زینه میتونیم چون ما عالم دین نیم از طرف از خود چون من فساد وغیره میری امینا کی قما وغیره میزه کم برزنا مسئله میشه بسیار بس که بلکه مسئله کم زیاد میشه دیگه من ذکر ابو عبدالله الحسین ای که سال حال چلده رہیه هر کس د طریقې مناو قدریه و د نظر از ما منظمه اعتراض نمیتونم. بسیار خوب جور باشین دوستان شما هم خوش باشین به شما اجازه میتونم وقت خوش خدا حافظ.